در این بخش برنامه همراه ما بانو مرسل عبادی، کارمند اداره امور ریاست جمهوری است. میخوایم همراهش در مورد کارکردها و فعالیتها و دستاوردهاش صحبت کنیم. اینکه کارمند اداره امور است، در کنارش یکی از دکترهای بسیار خوب و ورزیده بخش نسایی ولادی افغانستان همچنان هستند. در هر دو مورد همراهشان بحث خواهد کردیم، بیشتر همراهشان آشنا خواهد شدیم. یک چهره است که مطمئنا سالهای بعد شما در یکی از کرسی‌های بلند می‌بینیدش. من تا جای احساس میکنم به خاطر بسیار تلاش میکنه، بسیار کار میکنن که بالاخره به یک جای بلندتر برسن. سلام، صبح شما بخیر، خیلی خوش آمدین، تشکر از اینکه وقت دادین. سلام مجدد، صبح شما بخیر رمکی عزیز. فکر میکنم یک اندازه مغالطه شد. خواهش میکنم. نه انشاءالله که ما شما را امیدوار هستم سالهای بعد در یکی از کرسی‌های بلند حکومتی ببینم. سلامت باشین. هدف ما فقط خدمت به هموطنان ما است و به اندازه توان کوشش میکنیم مردم را از مشکلات دور بسازیم و سهولت برشان ایجاد کنیم. اگرچه وظیفه فعلی ما هم که است به حیث یک دکتر فکر میکنم تا اندازه میتانم مسئولیت خود را در جامعه ادا کنم، لیکن باز هم بیشتر از این کوشش خواهد کردم. بسیار دوست دارم که در این برنامه سلام زندگی بیشتر در مورد خودتان بدانیم. اول یک کم در مورد خودتان بگید، بانوی عبادی از کجا است، تحصیلاتش و بعدش روی سوالات دیگه میپردازیم. ما از دیار مولا بزرگ شدیم و در دیار مولا به دنیا آمدیم، یعنی از شهر مزار شریف تولدم اونجا بوده، بزرگ شدیم اونجا، تحصیلاتم را به پایان رساندیم. به پایان البته نرساندیم، تا یک مقطع در اونجا بودم، بعدش به شهر کابل آمدم. فعلا متأهل هستم و دو طفل دارم از زندگی شخصی ما. بله. و از زندگی کاری ما اصلا فکر میکنم اکثر بیننده ها همراه ما آشنا باشند که یک دکتر هستم و بیشتر در این فیلد خدمت کردیم و جریان داره خدمتم برای مردم. ولی در ضمن بخش کلینیکی ما در بخش های اداری مصروف کار بودیم در این مدت و فکر میکنم علاقه من بیشتر از در بخش های اداری و اهداف که دارم فکر میکنم از این طریق میتونم بیشتر و بهتر به مردم خدمت کنم. بسیار عالی. میخوایم بفهمم که در چند ساعت کارای اداری میکنید، چند ساعت هم در بخش طبابت مصروف هستین و خانم ها را تداوی میکنید؟ والا ساعت قبلا معین بود، ما بعد از ساعت رسمی در کلینیک شخصی خود بودم، ولی در کنار از او باز هم ما تعداد زیاد مریضای دارم که از طریق تلفن همراه ما با تماس هستن، یعنی در جریان روز زمانی که ما در کارم می باشم بعض تماس های تلفنی می داشته باشم، از طریق تلفن یا واتساپ مشکلات مریضا را حل می کنم، یعنی در طول روزم همراهشان می باشم. ولی فعلا متاسفانه بعد از تایم ما با کلینیک شخصی خودم نمی باشم، بنابر اونمو کارهای اداری که لود بیشتر شده و باید بیشتر فوکسم به او باشه، نمیتونم به مریضا و کلینیک رسیدگی کنم. به کدام رشته بیشتر علاقمند هستین، کارهای اداری یا تبابت؟ نگوید که بر دو رشته یکش انتخاب کنید، به خاطر از اینکه دو کار همزمان میکنید، یک فعالیت است، یک دستاورد است، یک کار بسیار کلان است، اما باز هم یک ششم انتخاب. من واقعا متاسف میشم که بعد از 19 سال تحصیل تنها اونمو دوران فاکولته و دوران مکتب را اگر حساب کنیم در یک رشته مشخص ما برم به طرف رشته که من تنها در او دو سال مستری گرفته باشم. یعنی ما در بخش طبابت اون از اونم ابتدا که تحصیل حساب کنی و 7 سال فاکولته تبره که خواندی، 4-5 سال امرای مریضا مصروف بودی که ای بر ما جنجال برانگیزم میشه وقتی ما این فیلد میمانم میرم بخش منیجمنت انتخاب میکنم. ولی متاسفانه بگویم بنابر مشکلاتی که وجود داره، ما زمانی که به حیث یک دکتر میخوایم
قسمی که میخوایم مریض ما تداوی کرده نمیتونم. امی سایکل تداوی تبابت متاسفانه با وجود که بیشتر کوشش شده در این مدت 20 سال، اما سالم نیست، ساخته نشده به شکل معیاریش. مثلا ما به حیث یک دکتر، اگر ما کریکولم انترنشنال یا بین المللی را ببینم، به اساس از اون مریض خود را تداوی کنم، یک فاصله اینجا وجود داره، یک نقص یا نواقص وجود داره. مثلا ممکن امو دوایی که ما از کریکولم بین المللی بر مریض خود نوشته میکنم که مریض خود را تداوی کنم، ممکن دواخانه او دوار نداشته باشه، و یا دواخانه داره قیمتش بلند است و مریض ما ترجیح میده برای دوای قیمت پایین تر بخره و او دوای نیست که ما برش تجویز کردیم، بنابراین مریض ما خوب نمیشه. و یا مریض ما نیاز به معاینات بیشتر داره، وقتی بر مریض هدایت میتم که باید این معاینات انجام بده، بنابر اونم مشکلات اقتصادی خود مریض نمیتونه او معاینه را انجام بده و ما مجبور هستم بدون تشخیص دقیق خود با اونم تشخیص که ما تشخیص ابتدایی ماندیم مریض ما تداوی کنم. اینجا ممکن تشخیص ابتدایی ما زیادتر دقیق نباشه، بازم مریض ما صحتیاب نشه و این کلانترین ناکامیست برای یک دکتر که هدف قرار میده مریض ما تداوی میکنم و آخر روز مریض خوب نمیشه. این تمام علت هاییست که مرا وادار به این ساخته که ما برم بیشتر در بخش اداری و بخش اداری هم نگفته نمانه که ما بیشتر برای سکتور صحت فوکس کردیم در این مدت که کار کردیم، چی امرای انجوهای داخلی و بین المللی بوده و یا امرای دولت بوده، و ما بیشتر توجه و فوکس به ساختار سازی و معیاری سازی سیستم صحت است. بسیار خوب، همین سیستم صحت را گفته در قسمت معیار سازیش یا بیشتر کار کرده تمرکز کردین. آیا واقعا سیستم صحت افغانستان معیاری است؟ فعلا امکانات را که کشورهای همسایه ما دارن ما داریم، مثلا ما نمیتونیم خود با پاکستان و هندوستان در قرار بدیم، حداقل کشورهای مثل تاجیکستان، ازبکستان، قزاقستان، با این کشورها هم سطح هستیم از لحاظ صحت. اگر از نگاه دانش دکترای ما بگوییم، ما باید قدر هر یک چپن سفید خود را بدانیم. واقعا روزای سخت را سپری میکنن در مدت 7 سال دکترای ما، مشکلات زیاد مقابل میشن و از نظر استعداد و لیاقت هم ماشاءالله افغانا در هر بخش خوب هستن و بخش دکترها را ما بسیار خوب مطمئن هستم، چون در این فیلد هستم، میفهم که یک دکتر افغان کدام کریکولم و چه قدر مدت زمان میتونه حفظ کنه، یاد بگیره، بیاموزه و عملی کنه. ولی مشکل در اونمو سیستم و ساختار است متاسفانه. بعض مشکلات هست دیگه، نمیشه که ما در این برنامه شخصی خود ذکرش کنم، ولی از مشکلات در سیستم صحت، و امیدوار هستیم که هر یک فردی که در سیستم صحت دخیل است و در این بخش کار میکنه، صحت مردم را، زندگی مردم را نسبت به هر چیز دیگه ترجیح بده و بدانند که طبابت جای تجارت نیست. یقینا که طبابت جای تجارت نیست. در آخر میخوایم بپرسم واقعا چهره های متفاوت، افراد، اشخاص متفاوت آمدن نظر دادن در مورد خروج نیروهای خارجی از افغانستان. سینماگر نظریات خود را داشت، توازخان نظریات خود را داشت، دکتر صاحبا نظریات خود را داشت، چهره های سیاسی و چهره های مدنی هم نظریات خود را داشت. شما هم من حیث یک دکتر میخوایم نظرتان داشته باشم که آیا نگران هستین از رفتن نیروهای خارجی از افغانستان؟ ما تا جایی که شنیدم بحث ها را فکر میکنم، تعداد زیاد افغان های ما نگران هستند به این مسئله که نیروهای خارجی از افغانستان میرن و وضعیت امنیتی شاید حالت بد را ما ببینیم یا وضعیت امنیتی رو به بحران بروه. ولی ما یک آرزو میکنم، چیز گفته نمیتونم، چون ما میدانم که ما افغان ها در این مدت خود را نساختیم. اگر گفته های رئیس جمهور امریکا به یادتان باشه که گفتن افغان ها هیچ وقت متحد نبودن و نیستن، ما به این آمده بودیم که افغان ها را متحد بسازیم. ولی ما متاسفانه بگویم که راست میگه، اگر افغان ها متحد می بود،
ترس فعلا از جنگ های خانه به خانه است. اگر افغان ها متحد می بود، جنگ خانه به خانه آغازش احتمال نمی داشت. فکر می کنم ترس نمی بود. ما می توانستیم خود ما کشور را لید کنیم، خود ما در امن زندگی کنیم و زندگی را پیش ببریم. ولی واقعا متاسف هستیم که هر فرد افغان، مخصوصا رهبرها از هر قوم، فقط خواستشانی است که ما باید به قدرت باشیم و از افراد که اونمو طبیع امو افراد دیگه که در یک قوم است، از اونا به شکل ابزار استفاده میکنن و خود را به قدرت میرسانن. و من نمیدانم که آیا تمام ای اقوام این مسئله را میدانن و پیش میرن، میگن خیر اگر ما را استفاده میکنه رهبر ما. به اصطلاح بعض جایا حتی کلمات آمد که رهبرای قومی افراد خود را به فروش میرسانن، با زندگیشان، با حیاتشان، با همه چیز بازی میکنن و خود را به قدرت میرسانن. ولی بازم مردم ها میبینیم زمانی که یک رهبر است، کورکورانتشان بود به پشتش روان هستن. نمیفهمم که میدانن اما تو روان هستن یا نمیدانن. اگر نمیدانن باید چشم باز کنن. فکر میکنم اگر اینمی افراد تشنه قدرت از این کارشان دست بکشن، شاید ما در صلح و امنیت زندگی کنیم. بالکل. نه، دیدگاه شخصی شما چیست؟ آیا خودت شخصا بیم داری از رفتن نیروهای خارجی از افغانستان؟ من هست یک دکتر، نه کارمندی که داری. من از رفتن نیروهای امنیتی من بیم ندارم، چون ما شکر نظام داریم، دولت داریم، اردو داریم و نگهبانان داریم بر وطن خود. ترس ما فقط از مشکلی که بین اقوام افغانستان ممکن ایجاد شوه است، ولی از رفتن نه. ما نیاز نباید داشته باشیم تا چی وقت ما را مردم نگاه کنه. از این نگاه ما ترس ندارم که نیروهای امنیتی میره و ما خود را نگاه کرده نمیتونیم. ولی واقعا ترس از این است که مردم یک با متاسفانه تا زمانی که ما مردم را دیگه کس نگاه نمیکنه، ما یکی به دامان دیگه افتادیم. این جنجال وجود داره. یقینا. در آخر میخوایم نقش جوانان به خصوص بانوان در قسمت آوردن صلح در افغانستان از شما بشنوم. دیدگاهتان در این مورد چیست؟ آیا یک روز ما صاحب صلح خواهد شدیم؟ بله میشه. امکان داره در صورت که ما خود ما بخواهیم. هیچ کار در دنیا ناممکن نیست. کوچکترین کار زندگی روتین اگر فکر کنیم، زندگی عادی را اگر. بله. زندگی عادی اگر فکر کنیم، انسان قادر است، توانایی داره. و در این مورد یکی از کتاب هایی که من زیاد به او علاقمند هستم، کتاب راز یا سیکرت است که او یک ویدیویش هم داره، فیلمش هم است. واقعا دنیا قسمی است، چیزی را که تصور کنی و فکر کنی و بخوایی به او میرسی. و اگر ما افغانان بخوایم صلح، حتما به صلح میرسیم. نقش جوانا مهم است. ما متاسفانه فعلا در شبکه های اجتماعی زمانی که میبینم بعض پوست ها و کامنت هایی که یکی بر علیه دگه است، او خود دگه کس نیست، طبعا همی جوان هاست بر علیه یک دگه. زمانی که یک رهبر سیاسی و یک نام یاد میشه در یک پوست، طرف دارای از او رو ببین که چی وضعیت است در پوست. خب شما جوان ها، شما افغان ها باید با هندی مملکت دل بسوزانین. ضرور نیست، لازم نیست. چی حاصل از قدر جنگ لفظی؟ بگذارین یک روز یک نفر بگذره بگه من گذشتم، باش جانب مقابل چی میکنه. ولی هیچ وقت ندیدیم اینطور یک مسئله را، همیشه یکی به دامان دیگه افتادن. و گذشته از این نقش زنا در این دو دهه فعالیت های خود را داشتن خوشبختانه و به تارگت نرسیدیم. یعنی جایی که هدف از جایی که باید امروز خانم افغان می بود نیست. به خاطر ما تنها فکر می کنم یک تعداد خانمایی که در کابل حضور داریم، در مرکز هستیم، شاید به اهداف که تعیین کردیم تا حد رسیده باشیم. من شخصا خودم به اهدافی که دارم
نتوانستیم رسیدن و امروز هم من با چالش ها و مشکلات زیاد دست و پنجه نرم میکنم که بر یک خانم بیرون شدن از خانه تا وظیفه رفتن و دوباره به خانه آمدن ایره ما درک میکنم، یک خانم دیگه درک میکنه و تمام خانم های افغانستان درک میکنن که چقدر مشکل است و با چی چالش های روبرو است. گذشته از مشکلات فامیلی که از در جامعه چی وضعیت داریم، لیکن باز هم خوشبین به این هستیم که آینده خوب خواهد داشته باشه خانم ها و نقش خانم ها را هیچ وقت باید فراموش نکنیم. این مسئله را خود زیاد شنیده باشن که زمان یک مرد با سواد یا تحصیل کرده میشه، یک فرد تحصیل کرده میشه، اما زمان یک خانم تحصیل کرده میباشه یک جامعه را میتونه روشن فکر بسازه یا تحصیل کرده بسازه. و از خانم های عزیز خواستم ای است که خودشان در روشنی قرار بدن، کوشش کنن بیشتر بیاموزن و بیاموزانن بر اطفال خود. من فکر میکنم یگانه رای که مانده فعلا این است که ریشه تعصب یک مادر از ذهن اولادش بکنه و دور کنه و اولادای خود را هر مادر تشویق کنه و سوق بده به سوی دانش و علم آموختن. فکر میکنم یگانه راه نجات از تاریکی و مشکلات افغانستان همی میباشه که نسل آینده افغانستان با سواد و روشن فکر باشه. تشکر، بخیر باشید. پیام بسیار خوب را آخر داشتید. انشالله که تمام مادران در قسمت تربیه فرزندان خود گشا باشند و امو ریشه تعصب از ذهن و فکرشان دور بسازند. انشالله در وضعیتی که باشیم شما خدمتگزاری وطن هستید و بالاخره چپن سفیدای وطن هستین، به شما نیاز مبرم از در شرایط یا تحول سیاسی که ایجاد شوه. سپاسگزار از اینکه دعوت ما رو پذیرفتین آمدین به برنامه. سلامت، اوقات خوش داشته، بخیر باشین. تشکر از شما عزیزان و خوبان که تال همراه ما هستین. یک وقفه داریم، پس از وقفه دوباره برمیگردیم، همراهی مان کنین.